من یه نکته ای رو با ازتون بگم بچه. در جملات امر یعنی آقا go برو، come بیا، listen to me به من گوش کن، give me your book کتابتو بهم بده، give me some coffee مقداری قهوه به من بده. به این جملات میگیم جملات چی؟ امری. شد؟ بچه ها یادتون باشه در جملات امری فاعل جمله ما همیشه یوه. یعنی وقتی من میگم go خب یعنی کی؟ یعنی you go. شد؟ وقتی میگم come یعنی you come. وقتی میگم listen to me یعنی کی؟ یعنی تو، یعنی you listen to me. شد؟ برای ما فقط به you میتونیم امر کنیم، به he و she و it که کسی نمیتونه امر کنه که. شد؟ بنابراین چون در جملات امر فاعل جمله ما همیشه یوه، بنابراین این یوه رو ما خیلی وقتا اصلا نمیگیم چون همیشه یوه. شد؟ زبان بهش میگه قابل پیش بینی. یه چیزی که قابل پیش بینی باشه زبان حذفش میکنه. جمله دیگه هم بگم بد نیست. بچه‌ها ما در زبان یه فعلی داریم، فعل دومشون مصدر بدون تو میاد. یعنی فعل دومش دیگه نباید تو بگیره. یکی از اون فعلا فعل لته، let با معنی اجازه دادن. مثلا من به شما دیدی میگی let's go، دیدی let's go. هر دوتا درسی که دادم توش هست. اولا وقتی تو به این نفر میگی let's go داری بهش دستور میدی، یعنی اصلش بوده you let us go که you حذف شده. چرا؟ چون جمله امری بوده. شد؟ حالا چرا یه دونه let داریم یه دونه go داریم؟ چرا دو تا فعل داریم؟ تو یه دونه جمله ما نمیتونیم دو تا فعل داشته باشیم که. شد؟ فعل دوم تو داشته، منتها توه به واسطه let حذف شده، یعنی بوده let us to go که توه میفته چون فعل اول let بوده میشه let's go. اگه کیف کردی بنویس رضایی کیف کردم.